یعنی که به اسناد، یعنی که ما شما که گپ بزنیم او هم جنایت است. ما شما میفهمیم که حقیقت در افغانستان راستی یک طرح خمیافته است، دقت میخواد، پیچیده است. پشتی سری هر گزارش خب یک قضیه پیچیده میباشه. یعنی که ما شما باید دقت کنیم و وقتی که در جامعه مدنی راستی خود فعال نشان میده در حقیقت یابی، اگر متد ایجاد کنه، متد که پخته بسازه که ما شما که متد حقیقت یابی تفاوت داره از اینکه متد سرنوالی که چین از ما شما از چی نوع مواد استفاده کنیم، یعنی که چک کنترل چی قسم شود، چی نوع منبع معلومات یعنی که معتبر یعنی که دانسته شود که یعنی که این هم یک رولی خیلی جالب و خیلی مهم است برای در جامعه مدنی که راستی وقتی که دستاورد یعنی که دستاورد حقیقت یابی راستی حقیقت باشه، نه فقط اتهام. خیلی خوشحال شدم از دوستان یعنی که ما انتظار Can I speak in English? We believe that the transitional justice process at all can help us towards promotion of democracy and strengthening of rule of law in Afghanistan. اما جای بقیه جملتون رو به فارسی بگید. بخش اولش هم باید به دلیل بگید. خب من خیلی کامل داری میگم بعد از این من چیزی که گفتم نه یه است که وقتی که ما میگم ببینن وقتی که ما گفتم نه که ما با دل جان این پروسه را حمایت میکنیم، چرا که این پروسه برای تقویت دموکراسی و تحکیم حاکمیت قانون بسیار زیاد مؤثر است در افغانستان. اما تا جایی که برمیگردیم به برنامه عمل دولت، ما بین برنامه عمل دولت و جامعه مدنی یک خلا میبینیم که این خلا اونو بستر است، عدم بستر برای اجرای این برنامه است. حالا ما وقتی که بین خود میسنجیم میگم اگر ما این خلا را پر بکنیم امکان داره دیگه این برنامه برای ما نباشه، ممکن است که ما به کاملا یک برنامه جداگانه برسیم، یعنی با یک مکانیزم کاملا جدا برسیم برای اجرای عدالت. دیگه در این قسمت یکی بود. یکی دیگه ای که من میخواستم بگم همین قسمی که اینا گفتن بسیار برمیگرده به همین بسر که من میگم به گپ دومی که اینا هم اشاره کردن که بدون صلح عدالت ممکن نیست و من امیرم میخوایم اشاره بکنم که بدون حاکمیت قانون عدالت ممکن نیست. In Unama, nor the government of Afghanistan is negotiating or intends to negotiate with Mullah Omar, Gulbuddin Hekmatyar. This is not happening. نه دولت افغانستان و نه یوناما نه با حکمتیار و نه با ملا عمر در کدام مذاکره قرار نداشت. We have seen more than any time before Taliban commanders coming forward to many people, the government, the United Nations, individual other members of the international community, and saying, we have fought for 3 or 4 years, now we don't want to fight anymore. امسال چیزی که پیشرفتی که صورت گرفته است تعداد زیادی طالبان با بسیاری با دولت با اراکین دولت و دیگر مراجع بین‌المللی و مراجع دولتی مراجعه میکنند و میگویند که ما با سالها جنگیدیم و دیگر خسته شدیم از این و میخواهیم با این پروسه تعدادی از این نوع طالبان زیادتر شده است. Prevented from negotiating with, we are quite frankly unable to negotiate with anyone who is on the United Nations Security Council sanctions list that started out being called 1267, it's now called 1735, just to make it complicated for us. مذاکراتی که صورت میگیرد از طرف دولت جمهوری افغانستان و حضور جامعه بین‌المللی در افغانستان از پوزیشن و موقف قوت و نیرومندی صورت میگیرد نه موقف ضعف. Both to past offenders and criminals that committed atrocities within the current government and the current
Afghan state, but also with the Taliban. Translation. ما میخوایم چند دقیقه پیش از اینکه نماینده خود اشاره‌جی صحبت کنن ما میخوایم در این مورد صحبت کنیم که در چوکات برنامه عدالت انتقالی در اونجا معافیت و مسئله عفو برای کسایی که در گذشته ها جرم های را مرتکب شدن مطرح است. در این مورد میخواهم که چند دقیقه با شما صحبت کنم که موقف ما در این مورد چیست و چگونه باید در این مورد کار کرد. The answer is the application of the concept of individual criminal responsibility and not group responsibility. در اینجا مسئله که مطرح است است که جرایمی که از جانب یک گروپ انجام شده و جرایمی که به شکل منفردانه انجام شده برخورد باید در هر دو حالت چگونه صورت گیرد. آنهایی که به حیث مجرمین در اپارات وجود دارند و این برخورد باید به شکل منفردانه یا گروپی چگونه صورت بگیرد. That was the main argument that we put forward and we discussed with civil society when the amnesty law was passed. There can be pardons for groups for the mere fact of waging war. They cannot be pardoned and there cannot be amnesty for individuals that committed atrocious crimes. چیزی که ما قبلا پیش از اینکه برنامه نوی منشور عفو و مصالحات تصویب شود در شورای ملی ما با اعضای جامعه مدنی در این مورد صحبت داشتیم که هیچگاه باید افرادی که به شکل گروپی جنایات را مرتکب شدند برای آنها عفو و معافیتی وجود ندارد و کسانی که به شکل منفردانه نیز جرایم را انجام دادند و مرتکب جنایت شدند آنها باید شامل این مصالحه و عفو عمومی نشوند. That's why we need to make sure that crimes against humanity, war crimes and genocide are included within the domestic criminal code. That the International Criminal Court statute is implemented through the draft implementing law, which hasn't been adopted yet in Afghanistan, and that atrocities are being properly investigated and brought to courts that should be reviewed and reformed within the framework of the Rome Conference to be able to abide by international fair trial standards. جنایاتی که کنوانسیون هایی که برای جنایات جنگی وجود دارد جنایت جنگی باید خودی مفکوره جنایت جنگی و در قانون افغانستان گنجانیده شده در محاکم و کسانی که این جرایم را انجام داده است باید در محاکم افغانستان برخوردی که صورت میگیرد در مغایرت با کنوانسیون هایی که علیه جرایم جنگی است در شکل در چوکات کنوانسیون های بین المللی باید در مغایرت با آن کنوانسیون ها و میثاق های بین المللی جرایم جنگی وجود باید با مغایرت نداشته باشد باید مطابق اینوی کنوانسیون ها در کورت ها و در محاکم افغانستان باید عمل شود.